یک روز اگر خواستید مردم ایران زبانشان به حرف زدن نچرخد و یک هو بشوند ملتی گنگ و لال و زبان بسته، فقط کافی است ضرب المثل ها را از ایشان بگیرید. به همین سادگی. کدام ایرانی است از مردم کوچه و بازار گرفته تا مثلا رئیس جمهور که بتواند یک روزش را بدون ضرب المثل به شب برساند؟ چه وقتی که ضرب المثل ها حول کلمه های لولو و آب و سوزش و پاره شدن قطعنامه دان بچرخد، چه بوی خاک باران خورده و کشیدن نقش مار به جای نوشتن کلمه آن. انبوه ضرب المثل های عامیانه و نیز ادیبانه از نوع شعر نه فقط در زبان گفتار ما کاربرد دارد که بدون آنها حتی فکر هم نمیتوانیم کرد.